سلام، وقتتون بخیر. به برنامه این هفته پلن بی خوش اومدین. امیدوارم که هر جا که هستین خوب و سلامت باشید و حمایتتون رو از برنامه خودتون پلن بی ادامه بدید و با لایک و سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن این برنامه با دوستانتون این برنامه رو همراهی کنید. سریع بریم سراغ تحولات هفته گذشته پیرامون ایران. همونطور که شاهد بودید، بعد از دیدار تاریخی بین ولادیمیر پوتین و دونالد ترامپ در آلاسکا پیرامون مبحث جنگ بین اوکراین و روسیه، بلافاصله بعد از 2 روز رهبران ناتو و زلنسکی رئیس جمهور فعلی اوکراین در واشنگتن حاضر شدند و پیرامون مذاکرات بین ترامپ و پوتین بر سر صلح و پایان جنگ صحبت کردند. اینجور که به نظر میرسه یه اجلاسی رو در سال 1979 رو به ذهن من در گواردالاپو تداعی میکنه. این اجلاس جایی که رهبران جهان جمع شدن و نظم جدیدی رو در جهان پایه گذاشتن. بعد از اون انقلاب 1357 رخ داد. اینجور که به نظر میرسه مبادلات در آسیا و مخصوصا منطقه خاورمیانه دستخوش این جنگ فعلی بین اوکراین و روسیه هم قرار خواهد گرفت و عملاً با حضور بیشتر ناتو و ایالات متحده آمریکا در منطقه، مخصوصا در منطقه قفقاز، ضرب روسیه داره کمتر میشه و احتمالاً نظم جدیدی در منطقه نسبت به سالهای گذشته شکل خواهد گرفت. اما بعد از جنگ 12 روزه بین ایران و اسرائیل و آمریکا و توافق آتش بس ضمنی که اتفاق افتاد بدون هیچ گونه مذاکره و یا متن و نوشته‌ای، جمهوری اسلامی همچنان بر مواضع خودش پافشاری میکنه. زمانی که تصمیم گرفتند مسئولین جمهوری اسلامی که بازرسان آژانس از ایران به صورت کامل خارج بشن و دعوای کیفری و علیه گروسی دبیر سازمان انرژی اتمی بین المللی در محاکم ایران مطرح کردن، شعارهایی مبنی بر کشتن او و خائن خوندن اون مسئولین جمهوری اسلامی دادن، دولت اتریش حفاظت اون رو بیشتر کرد و الان تحت حفاظت ویژه نیروهای امنیتی اتریش قرار داره. جایی که زمزمه های بازگشت بازرسان انرژی اتمی به ایران وجود داره و امروز هم نمایندگان مجلس در خصوص اون موضع گیری کردن، ولی نمایندگان مجلس با پاسخ رئیس مجلس محمد باقر قالیباف و عباس عراقچی مبنی بر اینکه این هماهنگی‌ها تحت نظارت شام یا همون شورای عالی امنیت ملی داره صورت میگیره، پیرو مهلتی که ترویکای اروپایی، آلمان و انگلستان و فرانسه به ایران داده بودند در خصوص ماجرای برجام و مکانیزم ماشه یا همون اسنپ بک، امروز بعد از مذاکرات نمایندگان سیاسی ایران و اروپا در ژنو شاهد بودیم که خروجی مثبتی این مذاکرات نداشت. طبق گزارش هایی که رویترز و اسوسییتد پرس دارن میکنن، حکایت این داره که اروپایی‌ها در این 1-2 روزه نامه اجرا شدن اسنپ بک یا مکانیزم ماشه رو به سازمان ملل یا شورای حکام ارائه خواهند داد و
عملاً امور جاری اکتیو کردن اون و برگردوندن ایران به ذیل تحریم های بند 7 منشور سازمان ملل ظرف 1 ماه آینده اگر توافق جدی بین ایران و اروپا و آمریکا صورت نگیره اجرا خواهد شد. این یعنی محاصره کامل اقتصادی جمهوری اسلامی ایران، فریز کردن تمام دارایی‌های جمهوری اسلامی در خارج از کشور، امکان بازرسی همه جانبه تمامی پروازها، کشتی‌ها و اموالی که متعلق به جمهوری اسلامی هستش توسط همه کشورهای عضو سازمان ملل متحد و داستانهای دیگه‌ای که بارها بهش اشاره شده، عدم فروش تسلیحات، عدم ارائه خدمات اقتصادی و پیرو اتفاقاتی که بعد از این موضوع خواهد افتاد. پیش بینی میشه که شرایط اقتصادی ایران بسیار بحرانی تر از چیزی که الان هست خواهد شد. شاید بگید که خب الان هم که خیلی اوضاع خرابه، اما به احتمال زیاد اوضاع به شدت خرابتر هم خواهد شد. در پایان نشست غیر موفقی که در ژنو بین ایران و اروپایی اتفاق افتاد، شاهد گذشتن قیمت دلار از کانال 100,000 تومان بودیم. این نشون میده که بازار داره خودش رو آماده میکنه برای فشارهای بیشتر، شرایط اقتصادی بحرانی تر. اما در هفته گذشته هم شاهد بسته شدن و بازگشت برخی از سفرای اروپایی از ایران بودیم و سفارتخونه‌ها بعضاً یا خدمات کنسولی رو محدود کردن یا کمپلت کنسل کردن. سفارت اتریش فعالیت خودش رو قطع کرد، سفارت آلمان محدود، و اتفاق عجیبی هم که در استرالیا افتاد. استرالیا ادعا کرد که ایران پشت داستان آتش زدن کنیسه‌ای در ملبورن بوده و امروز هم نیروهای امنیتی استرالیا اعلام کردن که شبکه اقدام کننده آتش زدن این کنیسه در ملبورن با چک کردن حساب‌ها و عملیات مالی اونها برگشتن و رسیدن به جمهوری اسلامی بدون اینکه اونها حتی بدونن که جمهوری اسلامی پشت این قضیه هست. در نتیجه به نظر میرسه دنیا داره خودش رو برای موضوع جدیدتری و فشار بیشتر بر جمهوری اسلامی آماده میکنه. همه اینها جایی که همچنان یک آتش بس نیم بند بین ایران و اسرائیل وجود داره و در هفته گذشته داره جریان تبلیغاتی غرب و رسانه‌ای اون پالس های جدیدی رو به دنیا و در اذهان عمومی دنیا مخابره میکنه و اونم اینه که ایران قصد داره که حمله پیشگیرانه‌ای نسبت به دفعه غرب و شروع جنگ 12 روزه بین ایران و اسرائیل انجام بده و این دفعه اونها از غافلگیری استفاده بکنن. در نتیجه اسرائیلیا بر همین موضوع دارن سناریویی رو میبرن جلو که برای پیشگیری از اقدام پیشگیرانه جمهوری اسلامی باید ما زودتر به ایران حمله کنیم. چیزی که داره نشون داده میشه اینه که یواش یواش دنیا داره خودش رو برای یه درگیری جدید بین ایران و اسرائیل آماده میکنه و این اتفاق ویژه‌ایه که ما باید خودمون رو براش آماده بکنیم. هرچند جمهوری اسلامی هم نشون داره میده که به هیچ وجه قصد پایان دادن به این تخاصم رو در حال حاضر نداره و هر گونه مذاکره رو مساوی با تسلیم شدن میدونه و قصد نداره که از مواضع خودش که غنی کردن اورانیوم هست و همچنین رفتار جمهوری اسلامی در قبال نظم
جهانی که غرب کنترل کنندش هستش میخواد که به این درگیری ها ادامه بده و فکر میکنه که همون جور که در ویدیوهای قبلی گفتم در این موقعیت اره بهتر اینه که مقاومت رو انتخاب بکنه تا تسلیم. اما بهای این مقاومت چقدر خواهد بود برای کشور، برای مردم کشور، فکر نمی کنم زیاد اهمیتی برای حکمرانان جمهوری اسلامی داشته باشه، چرا که اگر ذره ما فکر بکنیم که شرایطی که کشور از همه جهات به لحاظ اقتصادی، به لحاظ اجتماعی، به لحاظ سیاسی، به لحاظ منابع طبیعی درگیرش هست، چیزی نیستش که بشه با یه روز و 2 روز و با یه رفتار کوچیک تحول خواهانه تغییرش داد. از اون طرف گروه های سیاسی چه خارجی و چه داخلی هم خودشون رو به انواع مختلف از بیانیه های جبهه اصلاحات تا سخنرانی های مختلف آماده میکنن برای دورانی که احتمالاً جمهوری اسلامی ساقط بشه و همه دنبال نتیجه. به نظر میرسه که شرایط بسیار ویژه‌ای خواهد بود و اگر اقدام معجزه آسایی در چند هفته آینده رخ ندهد هم باید منتظر تحریم های بیشتر و فشار اقتصادی بر دوش مردم ایران باشیم و هم منتظر درگیری نظامی بیشتر. اما به نظر میرسه این دفعه این درگیری نظامی در حد زیرساخت‌های نظامی فقط نباشه و سران نظامی که در لیست 100 نفره ترور اسرائیل بود و بعداً 40 نفرشون رو تونستن موفقیت آمیز ترور کنن، احتمالاً لیست آپگرید شده و اونها به سراغ نیروهای میانه تر در بدنه نظامی و یا ممکنه نیروهای سیاسی هم وارد بشن و اهداف جدیدی رو برای خودشون در نظر بگیرن. همچنین ایران هم ممکن است سلاح‌های جدیدتری اگر داشته باشه در این جنگ استفاده بکنه. هرچند آپگرید کردن سیستم دفاعی اسرائیل، تجهیز نیروهای آمریکایی و خروج برخی از تخلیه برخی از پایگاه‌های نظامی آمریکا در اطراف ایران هویدای اینه که این درگیری ها بسیار نزدیک خواهد بود. امیدوارم خدا پشت و پناه ایران و مردمش باشه و در بدترین حالت ما فقط باید در کنار هم باشیم. آینده از آن مردم ایرانه. امیدوارم از این برنامه استفاده کرده باشید. تا برنامه دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا یار و نگهدار. ارادت.